مسجد خدا جای نماز است و دعا، نه جای تیر و تفنگ و آتش و بلا. افسوس افسوس به خانه خدا بانگ زدی، بر جای شکر آتش و غوغا زدی. حیفت که مسلمانان همسایه خود از پشت چون نامرد هزار کارد زدی. همشهری من چو بود همسایه تو، از فتنه و از تیر تو گردید هلاک. همسایه تو بود ولی بین اکنون، همسایه بگشته است کنون با خدا. از طفلک بیگناه من چی خواستی؟ از مادر مهربان من چی خواستی؟ از طبیب و از ناموران سینا، از مکتب و خاندان من چی خواستی؟ تاریخ گواست اینجا زادگاه من است، هم خانه و هم زمین اجداد من است. والله بنمک ناسپاسی کردی، صد مکر و فریب و حیله بازی کردی. بر فکر خودت قهرمانی کردی، نه به خدا خیش آسی کردی. من تاجیکم و صلح جهان میخواهم، خرسند تمامی دوستان میخواهم. بر خاک کسی قدم نکردم به ظلم، راستی و حقیقت زی جهان میخواهم.